شاید خدا هیچ وقت فریاد نمیزنه. شاید همیشه آروم حرف میزنه تا فقط اهل شنیدن صداشو بشنون. پیامهاش لابلای چیزهای پنهانه که ما اسمشو تصادف گذاشتیم. اتفاقهایی که میان و میرن ولی ردشون توی روحمون میمونه. فرض کن همین الان داره با تو حرف میزنه. جرأت داری بهش گوش بدی؟ به آلفای درون خوش اومدی. راستش این سوال از اون جایی شروع میشه که آدم احساس میکنه توی این دنیای شلوغ انگار یکی داره از پشت پرده بهش نگاه میکنه. اگه خدا بخواد با من و تو حرف بزنه لازم نیست حتما آسمون شکافته بشه و یه صدای رعدآسا بیاد. شاید اولین راهش همین سکوت سنگین دمدمای صبحه. همون لحظه‌ای که همه چیز ایستاده و تو احساس میکنی یه حضور نامرئی توی اتاق چرخ میزنه و داره با ریتم نفس‌هات هماهنگ میشه. انگار داره با زبان بی زبانی میگه که من اینجام و دارم بهت گوش میدم. دومین راهش میتونه لابلای صفحه های یه کتاب قدیمی باشه که اتفاقی از قفسه میفته پایین و یه جملهش جوری به چشمت میاد که انگار همین الان واسه تو نوشته شده. انگار یه دست غیبی اون کتاب رو باز کرده تا جواب سوالی رو که دیشب توی دلت داشتی با حروف سیاه روی کاغذ سفید بهت نشون بده. اینجور وقتا کلمه ها دیگه فقط کلمه نیستن، بلکه شبیه یک کد رمزنگاری شده میمونن که فقط قلب تو میتونه بازش کنه و بفهمه چی پشت اون جمله ها پنهان شده. گاهی هم خدا ترجیح میده از طریق آدم‌های غریبه باهات حرف بزنه. مثلا پیرزنی که توی مترو کنارت نشسته و یهو برمیگرده چیزی بهت میگه که اصلاً ربطی به فضای اونجا نداره. اون نگاه خیره و لبخند که روی لبشه انگار حامل یه پیامیه که از یه جای خیلی دور اومده و فقط واسه گوشهای تو فرستاده شده. تو اون لحظه حس میکنی اون آدم فقط یه واسطه است. یه ماسک که حقیقت پشتش پنهان شده تا بتونه بدون اینکه تو رو بترسونه حرفش رو بهت منتقل کنه. اصلا بعید نیست که خدا بخواد توی خوابهات باهات قرار ملاقات بذاره. اون جایی که منطق و فیزیک دیگه معنایی ندارن و روح آدم بیواسطه پرواز میکنه. توی اون دالان‌های تاریک و روشن رویا شاید یه نماد، یه رنگ یا حتی یه حس مبهم باشه که داره بهت هشدار میده یا راه رو نشونت میده. خوابها مثل نامه‌های سربسته‌ای هستن که تمرشون از یه دنیای دیگه خورده و وقتی بیدار میشی هنوز عطر اون پیام رو توی فضای ذهنت احساس میکنی ولی کلماتش یادت نمیاد. پنجمین راهش میتونه از طریق تکرار اعداد یا نشانه‌های عددی باشه که مدام جلوی چشمت ظاهر میشن و ولکنت نیستن. مثل ساعت جفت یا پلاک ماشین ها، انگار کائنات داره یه الگوی خاص رو بهت دیکته میکنه تا بفهمی هیچ چیزی توی این عالم تصادفی نیست و یه نظم هوشمند داره باهات بازی میکنه. این اعداد شبیه نوت‌های موسیقی هستن که دارن یه آهنگ مخفی رو توی گوشت زمزمه میکنن تا یادت بندازن که تو بخشی از یه نقشه بزرگتر و خیلی پیچیده تر از تصوراتت هستی. شاید هم خدا بخواد با زبون طبیعت باهات حرف بزنه. مثلا وزش یه باد ناگهانی که موهات رو تکون میده و انگار داره غبار رو از روی روحت میشوره. یا صدای خشخش برگ‌ها زیر پات که انگار دارن رازهای مگوی زمین رو برات فاش میکنن و تو رو به یه آرامش عمیق دعوت میکنن. طبیعت مثل یه آینه میمونه که خدا توش انعکاس پیدا کرده و هر گلبرگ یا هر قطره بارون یه کلمه از اون شعر بلندیه که خدا داره مدام برای انسان‌ها میخونه. خب دوست من، اگه تا اینجای ویدیو حتی یکی از این نشونه‌ها رو توی زندگیت احساس کردی، ویدیو رو لایک کن. این یعنی پیام اتفاقی نبوده و وقتشه آگاهانه تر بهش توجه کنی. یه راه دیگه هم هست که خیلی مرموزه و اونم شهود یا همون حس شیشمه که یهو مثل یه جرقه توی تاریکی مغزت میزنه و تو رو از یه خطر دور میکنه.
یه صدایی از درون که مال خودت نیست ولی با لحن خودت حرف میزنه و بهت میگه کدوم طرفی بری یا به کی اعتماد نکنی. این همون نجوای ملکوتیه که توی شلوغی‌های فکرهای روزمره گم میشه و اگه گوش تیز کنی میبینی که همیشه داشته راه درست رو بهت نشون میداده و هدایتت میکرده. خدا ممکنه از طریق موسیقی باهات حرف بزنه، همون ملودیی که یهو وسط یه آهنگ قدیمی تو رو به گریه میندازه یا یه شوق عجیب توی دلت بیدار میکنه. انگار لرزش اون تارها و نوت‌ها مستقیم با تارهای روحت بازی میکنن و یه پیامی رو منتقل میکنن که هیچ زبانی قادر به گفتنش نیست. موسیقی یه پل نامرئی بین زمین و آسمون که خدا از روش رد میشه تا بیاد و توی عمق تنهایی تو دستتو بگیره و باهات کمی قدم بزنه. نهمین راه میتونه شکست‌های ناگهانی باشه، همون درهایی که محکم بسته میشن تا تو مجبور بشی مسیرت رو عوض کنی و به جای دیگه‌ای نگاه کنی. شاید اون بسته شدن در بلندترین فریاد خدا باشه که داره میگه این راه به بنبست میرسه و من چیز بهتری برات در نظر گرفتم. ما آدما همیشه از سختی گله میکنیم، غافل از این که گاهی خدا با زبان نه داره با همون حرف میزنه تا از سقوط حتمی نجاتمون بده و به اوج برسونه. بعضی وقتا هم پیامش رو توی چشمای یه حیوان مخفی میکنه. مثلا نگاه عمیق یه سگ ولگرد یا خیره شدن یه گربه که انگار داره به اعماق وجودت نگاه میکنه. توی این نگاه‌های بی‌آلایش یه صداقت و معصومیتی هست که آدم رو به یاد خالقش میندازه و حس میکنی یه ارتباط ماورایی برقرار شده. انگار خدا داره از دریچه چشم اون موجودات بهت میگه که مهربونی تنها زبانیه که توی تمام دنیاها فهمیده میشه و نباید فراموشش کنی. 11مین روش میتونه همزمانی‌های عجیب باشه. مثلا وقتی به کسی فکر میکنی و همون لحظه زنگ میزنی یا پیامی ازش میرسه که دقیقاً همون چیزیه که نیاز داشتی. این تلاقی‌های زمانی شبیه یه چشمک زدن از طرف خداست که میخواد بگه من حواسم به تمام جزئیات زندگیت هست و همه مهره‌ها رو خودم میچینم. اینجاست که میفهمی ریسمان‌های نامرئی وجود دارن که قلب‌ها رو به هم وصل میکنن و فرمانده این شبکه بزرگ کسی جز اون نیست. گاهی هم خدا از طریق خلأ و تنهایی باهات حرف میزنه. همون لحظاتی که حس میکنی هیچ کس درکت نمیکنه و انگار توی یه جزیره دور افتاده تک و تنها موندی. توی اون سکوت مطلق وقتی همه صداهای بیرونی خاموش میشن، صدای خدا تازه شروع میکنه به طنین انداز شدن توی فضای خالی روحت. تنهایی یه دعوتنامه خصوصی برای یه ملاقات 2 نفره، جایی که تو میتونی بدون هیچ نقابی با اصل خودت و با منبع اصلی وجودت روبرو شی. 13مین راه میتونه هنر باشه، فرقی نمیکنه یه تابلوی نقاشی باشه یا یه بنای معماری قدیمی که وقتی بهش نگاه میکنی زمان برات متوقف میشه. زیبایی خیره کننده ای که توی آثار هنری هست در واقع بازتابی از جمال مطلق خداییه که خواسته از دست یه انسان هنرش رو به رخ بکشه. تو وقتی با دیدن یه اثر هنری از خود بی خود میشی، در واقع داری با خالق اون زیبایی حرف میزنی و اونم داره با زبان رنگ و نور باهات حرف میزنه. شاید هم خدا بخواد با درد و رنج باهات حرف بزنه. نه برای اینکه اذیتت کنه، بلکه برای اینکه پوسته سخت قلب ترک بخوره و نور بتونه به داخلش نفوذ کنه. رنج مثل یه صیقل دهنده عمل میکنه که ناخالصی های وجودت رو پاک میکنه تا بتونی صدای ظریف حق رو از میون هیاهوی نفست بشنوی. توی اوج گریه ها و بیقراری ها یه آرامش عجیبی ته دل آدم میشینه که همون آغوش گرم خداست که داره میگه نترس، من اینجام دارم تو رو میسازم. و اما آخرین و مهمترین راه، حرف زدن از طریق عشق. همون حسی که وقتی به کسی یا چیزی داری
حس می‌کنی حاضری از خودت بگذری. عشق همون زبان اصلی خداست که وقتی توی دلت جوونه میزنه، یعنی اون داره با تمام وجودش توی تو زندگی میکنه و باهات حرف میزنه. هر لبخندی که از سر عشق میزنی و هر دستی که به مهربونی میگیری، در واقع داری جواب حرفای خدا رو میدی و یه مکالمه بی پایان رو شروع میکنی. اگه دوست داری یاد بگیری چطور این نشونه ها رو واضح تر ببینی و صدای خدا رو توی شلوغی دنیا تشخیص بدی، کانال رو سابسکرایب کن. اینجا قراره با هم آگاه تر بیدار بشیم.